این آدم واقعاً خلاقه. اگه از چسب نواری رولدار استفاده می‌کنی، چسب رو برعکس داخل دسته بذار. سرش رو زیر پا نگه دار و به جلو بکش تا سریع و تمیز بچسبه. چراغ جلوی ماشینت زرد شده؟ یه لیمو با کمی جوش شیرین بمال روش تا اون لایه کدر پاک بشه و دوباره شفاف بشه. برای تیز کردن چاقو فقط به یه سنگ اکتفا نکن. اگه یه سنگ کوچیک‌ترم اضافه کنی، لبه چاقو صافتر و موندگارتر میشه و دیگه لازم نیست پول اضافی خرج کنی. اگه باتری سوئیچ ماشین تموم شد، از کلید مخفی داخل ریموت استفاده کن و از شیار کوچیک زیر دستگیره در رو باز کن. یه لامپ LED خراب رو هم فوری دور ننداز. قسمت خرابش رو پیدا کن و با مداد آروم روش بکش، شاید دوباره روشن شد. اگه شب‌ها شیشه جلوی ماشین چرب میشه، با یه تکه سیب زمینی سریع تمیزش کن. و وقتی میخوای 2 تا لوله آب رو به هم وصل کنی، یه سیم رو دورش بنداز و با پیچ‌گوشتی بچرخون تا در چند ثانیه یه اتصال محکم داشته باشی.